بنی آدم اعضای یکدیگرند که در آفرینش ز یک گوهرند. چو عضوی و درد آورد روزگار، دیگر عضوها را نماند قرار. درود و سلام خدمت چشما و گوشایی که مرا می‌بینند و صدای مرا میشنوند. در این برنامه بیشتر به هم نوع دوستی تمرکز شده است. سلام هموطنان گرامی و بینندگان عزیز برنامه اشکال لبخند. امید از گزند روزگار در امان باشید و در سایه رحمت الهی حضورتان باشد. شما را به تماشای یکی دیگر از برنامه های اشکال لبخند خوش آمدید میگویم. امروز همکاران ما در نقاط گوناگون این شهر برای جستجوی نیازمندان می روند تا کمک های دارنده کد نمبر 1476 را که از کانادا مبلغ 12570 افغانی را به این برنامه ارسال کرده بود را به نیازمندان هدیه نماید. امید تا آخرین لحظات برنامه با ما باشید. این کودک روزانه با فروش میوه دست داشتهش که همه سرمایه‌اش تنها مبلغ 500 افغانی می شود برای همه اعضای خانواده‌اش نفقه دریافت می کند. او در این سن و سالش در کنار فرا گرفتن علم باید جاده ها را زیر این آفتاب سوزان قدم بزند. خورده چنده؟ 70 روپا. 70 روپا. از کجا آوردیرم؟ نه کجاست؟ دکو. این از اونجا میایی؟ یا شب اینجا می باشی؟ نه اونجا. خب کاریگر کیه در خانه؟ کسی نه خودم هستم. چی میگی؟ برادرم در خانه بسیار ضعیف کار کنم. سفید است. بیادر کلان. چند نفر از در خانه؟ در خانه یک مادرم و دوان خوراکان است، یک پدرم است کنم است. چی میگی؟ حالا چند سودا کردی؟ حالا 100 100 روپا از صبح تا بالا، یعنی چاشت از دیگه با شب خانه میری دیگر اکی. کل سرمایه چند است که پشتت که بار کردی؟ 500. 500 کل سرمایه است.
او پشت تام کده پوستش هست یا پوستش کدی؟ نمیتونم. خب ایده یک روز باز میشه فروخته؟ چند کیلو را باید بفروشی؟ 3 کیلو. 3 کیلو را. خورده چنده؟ 70 روپیه. 50 صحیح نیست؟ 60 روپیه میشه بده. 5 روپیه انجام. ده یک خورد 5 روپیه. 55 میآید. از خود مارکت میاری؟ مکتب میری؟ حالا رخصت از میرفتم. میرفتم حالا مکتب. رخصت از مکتب مرم زدم چپه. کی چپه کرد؟ ما چپ دیم شب بود ما مکتب اومده بودیم شب بود چپه کرده بودیمش. نه در داده بود که لودر چپه کرده بود. نه که لودر چپه کرده. وای این ظلمت تو سعی کن. خب بچه ما یک مقدار پیسه برات میتم کمک هموطنا هست کیره که گرفتی باز یا خانه سودا ببر یا یک ذره بادام چیزا اضافه بخر که کارت شوه صحیح است؟ یعنی 1500 روپیه را بگیم یعنی 70 روپیش هم کراکو با صحیح است؟ زنده باشی خیر باشه دیگه نمیده در جیبت صحیح بان کس از پیشت نگیره آفرینت که کار میکنی هیچ وقت درای غلط نری فهمیدیم بیا که یک دعا خو کنیم که خداوند پاک کسایی کمک میکنه خیرش بده خداوند این ملک یک صلح سرتاسری را بیاره آمین. این پیرمرد هم یگانه نانآور خانواده‌اش است و با کراچی دست داشته‌اش با جسم ناتوانش در جاده ها با فروش این میوه میخواهد روزی حلال را برای خانواده‌اش عطا کند. چند کیلو فروختی امروز بخیر؟ فعلا دیگه 3 کیلو فروختم. 3 کیلو. ده 3 کیلو باید چند بانه برد؟ در پر میمونه کیلو. ده کیلوی؟ اینا گیرن بانه برادر ایده میمونه. یافته و سوزانی گرمی قاطی قیمتی تو میشه باز؟ والا دیگه خدا بیده مونست تو هفته و سوزان هم هست مشکلات ها زیاده دیگه خدا خود سخت میشه. در پالوی ازی چرا یگان چیز دیگه هم نمندازی؟ مثل گیلاس مثل یگان سودا میکنم اونجا دیگه دمی کلیتا و دمی کارترک های خوب کنم. الکو که ترازوید؟ ترازو میدی ترازو سیری. خب از این ترازوهای چنگککی است. خب چند کیلو طول میتونه؟ 4 کیلو را میتونه 5 کیلو هست و 4 کیلو را هست. خب از پیسه از این آلو بالو میوه و ترکاری حتما یک 3 منزل خانه انداختی دیگه. خدا مهربان است خدا ما شما را ایمان بده. یا الهی امین. از صبح برآمدی 3 کیلو فروختی؟ از صبح که برآمدم تا بال تا بگیره 3 کیلو فروختم. کوئی 10 روپیه که مانده باشه 30 روپیه. حالا اینا سر چاشت است 1.5 ساعت قابلی سرت گشت. نان پیسه نان چاشت نگه نگفتی ما را کی در قابلی میمانه غیر یک کاسه لوبیا یک چپس یا یک 2 تا بولانی ها؟ الا سایرون با مو چیزا الا برسیم یا نرسیم. بله بیا خداوند رحم کنه پدر جان سلامت باشی. همینجا هموطنا یک چیز کمک کرده بود خودت دیدم آفرین به همتت که دایی بیروبار و دایی سر صدا و انتحار انفجار یا خودت کار میکنی پروردگار خودش سر ملت ما و شما سر مردم ما و شما رحم و روشنی خدا کنه قربانت. اینه میگه که بگی باز بره زنده باشی 1500 افغانی است و نمو را باز بگی بخیر برو برم تفلک ها یگان چیز بگی صحیح است؟ با عزت باش کل ما و شما را کل اسلام پیریاز کنه و شما را خدا خطی تا زیاد خوبی کنه افغانستان و از این بدبختی و از این مشکلات و از این نارامی خلاص کنه که کلگی از این بسیار از این نارامی رنج میبره آمین برو پناهت به خدا. هموطنا فقر بیچارگی بدبختی به این معنا نیست که یک کس دست پیش کنه یا اشک بریزه یا ای که در کنار سرک
موظوف و بیچاره ششته باشه. هستند کسایی که شاید سرمایش پرسان کنی 1500 یا 1500 افغانی زیادتر نباشه، اما شما خودتان دیدین پدرجان گفت که از صبح اینا 12 بجه فکس از 20 کم تا فعلا 3 کیلو فروخته که در کیلو 10 رپه میمانه. اگه یک دانه نان خوش کرد یک گلاس چای هم بگیره 50 افغانیش هتل میگیره. به این معنا است که واقعا مشکلات زیاد است و ما کوشش میکنیم هموطنای ما که همت میکنن، غیرت میکنن، کار میکنن، حداقل برشان یک کمک رسانی کنیم. دو پیرمرد صادق و با ایمان، پیرمردانی که جنگ آنها را از خانه ها و دیارشان به اینجا مهاجر ساخته است. اکنون هم ساعت 3 بعد از ظهر است و آنها غذای چاشتشان را با این نان خشک و آب سپری می کنند. سلام علیکم. و علیکم سلام. بفرمایید. کجور استی بخیر؟ بسیار گشنه شدیم، یک دو تا نان اگه بتین. بگه خیر ببینید. من اینجا مریض آوردم بیادر در شفاخانه. پس که از شفاخانه برآمدم دین روز شام پیسه مام گرفتن، موبایل کل چیز من. والا پیسه یک پرستمول من ندارم. ما گفتم یک 2000 شما کمک میکردین. خواست پیدای سر داشت به خدا صاحب هم میشد قربان ذات کرد. اینمی 2 دانه دهی داشتم، اینه ایتا بود یک نور دندوال ما بردم، یک نور دو یا بردم. تو نداری یک 5000 تی کاکا؟ پیدای سخت میکردیم کاکا خان. فقط در خدمتت بودیم. حالی نان چاشت است ده 3 بجه. نانی چاشت اینه بوسته چی کار کنیم؟ با خدا که همین روز ما دهی را کار کرده باشیم، خدا دستو نصیب نکنه دهی را کار نکنه. اینمی 2 دانه دهی داشتیم، اینه یک دهی نان آوردیم، یک خودیم ما گفتیم بیا. یا هم از بمبا پر کردین؟ از بمبا پر کردیم. ولی دگاه کباب و قابلی میخوره، شما چرا نان خشک میخوره؟ میدان چیز نباشه، خود ما 4000 3000 کرایه میده پایده تارکم، نه از مسجد نماز خوانده آمدیم. اینه کرایه خانه میخوادمونه. داشتش دل از منم میخواه باری کباب بخوری. اشکم که دوی بد میکنه اگر نخوری. اینه ولی چی نان خشکی میشه دما. دیگه هم اگر نبری این زنم منت کنه خانه بگه تو چیز نوردی. مستقام گریان کنه که پدر نان نوردی. با خدا میگه پدر بچه ما در مکتب میره، از سال بچه دارم یک بچه. میگه پدر دما که 5 دفعه که بیتیم. با خدا با بچه ما کار نکنیم، چی در تو بیتیم. تو برو فردا خدا میره مونه باز همونجا پیدا. بچه کلان 7 ساله است؟ همون کلانی ما نمویه دیگه ندارم بچه. این چیت میشه؟ این هم فامیلای ما، قومای ما. خب اصل وطن کجاست؟ تریپولا. خب اونجا هم جنگ است دیگه؟ جنگ اینم روزا جنگ که اینم تقریبا یک ماه 2 ماه بشه اینم آمدیم یک پرده شما میگم اینجا یک کشتنیه که اینجا ما آمدیم. این حالت ها وضعیت ها بسیار بده. خدای تو کمک کنی، اگر تو رحم کنی بنده هستیم که برادر در این نان خشکم که آدم بسیار بازم شکر هزار بار شکر کمی هم که پیدا شود. همیدم والا که پیش نانوایی بوری با خدا یه نکی نمیتک نان طلب کنی میگه برو گمشد نان کجایا؟ یعنی دمی نان خشکم که اگر پیدا شود قناعت داریم؟ قناعت داریم چی کار کنیم؟ مجبوریم پر شد چیزی کمو بگیرم روز کمو بگیرم بشک ما امورا مکتب میگیم دومان امورا میگیم تو از کدی همیدم تو به دما کردی نان خشکم دهتا کدی همیدم از ما کنده نکنی. الهی امین. هموطنا ببینن که مردم ما چقدر رنج داره، چقدر زجر میکشه. 3 بجه است یا اینی نان چاشتشان است. اینی نانی چاشت. اگر دمنده هم برن اول خوری سفید است که از کار نمیگیرش، نمیبره سرش بار، باز بار از کجا شد؟ گناه داریم مگه کرونا برا گناه داریم میگه کرونا داری میگه؟ گناه پیرمرد میگه گناه داریم. پیرمرد پیرمرد میگه ظلم میشه میگه.
خو از دست دیگه شما دیگه کارم نمیه. چی کار می از دست شما؟ هیچ تشکر با خدا بوری نمیبره تشکر حالا میه نمیبرم بیا کمی کراچی گدایگری رو کش کنیم چطور کنیم دیگه مشکوریم دست خدا که درازم نمیکنیم بخیر که لا اله الا الله محمد رسول الله اگر دادیم میگیریم ندادیم میگم برم شکر من با خدا بگوی جمعه پنجشنبه یک دونه اگر مسلمان اگر داد که میگیریم نروز میگیم برای توکل به من لای پاکت بیشک یک دن نون که بگیر چاره چی است پدر؟ رسیم دیگه چاره نداره جز پروردگار رحم خدا کنه. اینمی نان خشک نان چاشت است دیگه؟ چاشت خشک اینمی چاشت اینمی نان است این خنه یک بخور چند روپه داری در جیبت گمش کن؟ اینمی 2 دانه دهی داشتم کاکا چه دروغ بگیم خدا حتی نصب نکنه که اینمی 2 تا دهی داشتم اندوالی ما گبم نزدیم گفتیم بیا امی 2 دانه دهی را یک شدمی نان میگیرم یه گفت من ندارم اینمی را 2 تا نان گرفتیم نانوایی را گفتیم اینمی یک کاکا چرا تو در بدر شدیم ما و شما؟ امی تای جیبم یک دهی را مویا کده مسلمان داده بود امی یک نان بخوریم حقم یک دعا کنیم خداوند بیتابت کنیم ای دوری داشته باشید خداوند شده خالی زاری رو ننگره اینمی نصیب ما اینمی بودن بیا پروردگار رحم خدا کنه انشاءالله و تعالی که خداوند از دربار غیب خود ما و شما را وسیله ما را کنه بگوین آمین آمین الهی آمین الهی آمین اینی را یکیش تو بگیم خیر بگیرم اینی را هم تو بگی کاکا خیر ببینه خداوند تو با عزت باشیم نکنه دار نکنه تو را خداوند همین جمعه شما را دیدم اگر یک آدم پیسه داشته باشه یک 50 روپه را حداقل یک برنج خوب خورده میتونه یک لوبیا خو میتونه مگم کی خوش نداره که قابلی بخوره پلو بخوره کباب وقت نباشه پیدا کردنش مشکل است مشکل کاکا همین مشکل این همین یک 300 نان خوریم یک گوشتگر دیگه هم هست 4 دانه یک زدن مطلب روی نکنیم میگه پدر کنگ فقط اما بیدی میگیم بچه از کجا کنم مرا کسی نخره بود دیلم گنده میشه با سرش سلام میکنم تو برو حالا که ما چیز نشدیم دست سلامی مسلمانی را تو بخوان خدا مهربانه قبول و مقبول بگردانه خداوندی اون مملکت ما را آرامی بخواد خدایی وطن ما و شما را کامیاب کنم خدای صلح سرتاسری در وطن ما این صد بدبختی و صد نان خود خداوند قبول بگردانه ما در این برنامه به اقشار گوناگونی که در این جامعه زیست دارند مواجه می شویم که هر کدام درد و افسانه خودش را گویا خواهند شد. در این جامعه کودکان، نوجوانان، کهنسالان، خلاصه همه اقشار سرگردان روزگار نامشخص خودشان هستند. سلام علیکم کاکا جور سی ساعتت خوبه چی گپا سلامتی پدر چی چرت میزنی والا چور زندگی سے پدر چور مشکلات مشکلات چی مشکلات مثلا مشکلات خانه او بعد کرا بیکاری بیروزگاری پدر چیکار آمارنی خوب است دیگه شکر قربان از صبح که 4 بجه خیستی تا بالا چند ناید کردی؟ 5-6 هزار کار کردی؟ 60-70 رو کار کردیم. چی میگی او بدر ما آمدیم گفتیم یک چیز کار کرده ما هم کاری کنی توی تقسیم کنیم بیادر کرای خانه آمده سر ما
کل کارت 70 روپیه صبح؟ بی دیگه خویا 70 یا 80 یک یا سر یا افتاد همین یک افتاد رو بکار که میوشی خواه باز خانه کجاست؟ خانه روزین هستیم پدر همیالا که ما آمدیم چرت میزدی چرت چی بود؟ در دل چی میگشت؟ چی میگفتی که دی خود؟ همین چرت مریضی چرت به روزگاری بیکاری آدم مشکل دیگه مشکل که اوت مشکل بچه های کلان چی کار میکنی؟ بچه های کلان شاگرد هست بچه های ناشکری نشده شاگرد هست خواه دختر کلان دختر خواه حالا کل کارت امروز 70 روپیه بوده از چند صبح آمدی؟ تقریبا 5:30 صبح آمده نه 3 بجه از دیگه قربانت بخیر باشی سلامت باشی انشالله که این 1000 پر بگی کمکم وطناس میره باز یک میوه و دانه بو برخانه سایست یک دست دوام بالا که پروردگار رحم خدا کنه سری ملت بیچاره ما و شما بدبختی نجات پیدا کنه مرد الهی آمین این مرد هم در گوشه دیگر از کابل با فروش این بنجاره تلاش می کند تا حداقل یک روز را به پایان برساند. تمامی سرمایه‌اش را 500 افغانی قیمت گذاری می کند و از نبود سرمایه بیشتر برای گسترش این کاروبارش رنج می برد. این چی است استاد؟ اینجا منش مشوارا یک شای دیگه شای پسپک نمیشه شدید همین نمی کل سرمایه تا دیگه خانه گفتی کجاست؟ کمپانی کودرجان چند نفر هستی در فامیل؟ در فامیل که ما 2 نفر است 10 نفر کارگر توستی؟ ما است بچه ما پشت است کلش درکای ما پشت است این کل سرمایه تو چند خواهد بود؟ سرمایه ما 5 یا پیسه نیست اگه ما سرمایه جو کنیم کار کنیم دام الله شکر یعنی میرم میگردم قبروزی پیدا میشم دیگه چاره نیست اگه دست چاو میری مزدوری 3 روز بیشی یک روز پیدا میشه و یک روزم نه نون میشه نه چای میشه وقتی میگه حالا مریض است دوایی دیگه یک شب دیگه شد دو چاو کم که یک نفر به کلگی میده بس از این گروانش میگره و سه کش میکنه یه سه کش میکنه دست میره بیا یا پلاس دیگه پشتکا که هر چیز آور چبله قاین یا برش میتی خانه را گفتی کرا میتیم راسی از تو دلت برای خودت نمیسوزه بعضی وقتا که در کوچا میگردی مانده میشی بر اولادکای دلت نمیسوزه را نمیسوزه یگان روزه زد دل ما پر میشه و یک خدا چی به این بس گفتم الله خودت میفهمی دیگه چیز گفته نمیدونم چیزی که از جانب پروردگار است بیا خدا کریم از خداوند رحم کنه این حال ما یک چیز میتم تغییر بخیر در سرمایت اضافه کو باز یگان چیز دیگه هم بگی توکل ما و شما به خدا صحیح است 1 2 3 4 این 2000 پاره بود هر مراد شما را پورا کنید این فقط هم وطنا کمک کرده برشان دعا کو به خداوند پاک در هر جایی که هستن نشد بس از هر مصیبت از مرض از هر چیز خدا مامان
این پیرمرد هم پدر یک کودک معیوب از 2 دسته است و با جمع‌آوری قوطی ها از میان زباله ها و جاده ها برای خانوادهش لبخند را هدیه خواهد کرد. اوس دې باندې څه کوې بیا؟ دا والا خرڅومه نو څه به وکړو. څو بچیان دي دي؟ یو 6 بچیان مې دي. مشر زوی دې څو کلن ده؟ مشر زوی مې لاسونه نسته د هغه معیوبه ده. څه وایې؟ او پاکستان ته لاړو د هغه لاسونه پرې سوي او نور واړه دي. نور واړه د مراد خان کې ده؟ او دا د مراد خان سرک سره ده. دغه د هغه د مراد خان موټر سره راځي که نه اخر ښکار دلته ده. په کرایه ده؟ او څو کرایه ورکوې؟ 8000. څه وایې ته؟ څو کور اوسېږي؟ 3 8000 2.5 په تا راځي؟ نه مونږ یو کوو 2.5 په ما راځي 2.5 په هغه راځي. یعنې 3 کوټې پکې دي. ښه 3 کوټې. صحیح ده. اوس سهار نه دې دا راټول کړي دي؟ سهار لږ مریض وم. هغه اوس داسې راووتم ما د بې غریبۍ خو نه کېږي. داسې راووتم دغه په داباد دفتر باندې داسې راته نور بل کار نشته؟ والا بل کار به نو څه کار وکړو که چېرته لار کې یو سړی بار مار جګوي ورته جګو بیا بار مار نه سره بیا هم دغه ټوله ومه نو څه وکړم. اعظم ذاتي سپین ږیره ملاقات دومره دروند کار دی مونږ هم نه ده چې بیا هم پیدا شي کومه خو نه پیدا کېږي نو څه سره وکړو. تا ویلې زوی دې معیوبه ده؟ لاسونه یې غوڅ شوي دي؟ چېرته؟ پاکستان کې. سردمدارای ما تیر میشه وضعیت نبینه قیو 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 موتراش شسیا بگی یک تصویر مو طرف. بگوی ملت از حالش خبر ندارین شما چی حال از این ملک شما 10 تا را پیش 10 تا را پشت سرتان بادیگارد میگیره نه؟ چی میکنی بچم تو؟ غریبی کار میکنی. پدر چی کار میکنه؟ پدر بیکاره. پیر از جوان است؟ سفید. خواه بچه کلانش دوستی؟ حالا صبح تا بال چند کار کردی؟ 30. سیر پایی چی است؟ کلچه را خاله بود. کلچه است؟ کی دادتا؟ خاله. خاله؟ خانه تان در کجا است؟ خانه ما در قلعه مسلم. قلعه مسلم. من از اونجا میایی؟ اصد کپن. مکتب نمیری؟ حالا رخصت است نه؟ صنف چند هستی؟ حال پیسه را چی میکنی باز؟ خانه میبرم سعودی. مثلا نمیاد خب کار دروغان کار نیست؟ ها؟ کار دروغان از کجا میکنی؟ مامای چی کار میکنی؟ مامای تکسی داره. او کمک میکنه کتان مامای. خواه ماما اوز دا با څنګه شي دا وطن؟ والا وطن باندې د خدای قراري راولي نو څه چاره وکړو. ظالمان پکې ډېر دي نو څه چاره وکړو. ظالمانو سره هم د چا وس نه کېږي. بالکل. خو خدای دې ورسره پوه شي نور به نو څه ووایو چې دوی دا وطن وراني باندې دي نه غریب ته ګوري خپلې خاورې عزت هم نه ګوري خپلو جبو کې اچوي نو هغو سره وایي آخرت پوسه او اسی پوسه او دوزخ پوسه دوی پوسه او دوزخ پوسه. بالکل بالکل. چې په وطن یې هېڅ رحم ونه څه په دې ملک هېڅ زړه ونه خوږېده چې دا 50 کاله 40 کاله همداسې وینې تویېږي دا د خلکو وینې یې وخوړلې دوی په همدغه کې خوشحاله دي. خب بیا سر ملت ما پروردگار رحم خدا کنه. نه موی سفید ما نه پیر ما نه جوان ما نه اطفال ما از دست از روزگار در امان است. او روزگار هم به هر صورت که جنگ و ناامنی و بدبختی سبب کل چیزهای ماست که همیشه براتون میگم. می جوان سعی کن او جوان این شبلق در پایش در یفته و سوزان تو کلچرم کدام داده شه دیگه از صبح تا بالا میگه سیر پکار کردیم. پای سیر پر یک برگر بخوره به خانه ببره کراب تا چی کنه. میگه کلای تا بالا کتو از مکه در کاکا جوان است مگم این وقت تفریح و ساتری عزیز فوتبال کنه ورزش کنه درس بخونه یا ای که ای آدم
کراچیوانی کنه. آینده از این چی میشه؟ همین مکتب خان صنف 12 را خلاص کرد. این اول کی در کار میگیره؟ حالا اگه تا واسطه نکنی یا 30-40 در زیر میز تیر نکنی اگه همده سیده کنه. ولی موضوع دغه د 12 نخلاشیږي نو د به معلومات وشي چې دغه موضوع را نسته هغه نسته ده کاغذ شي ولا کاغذ شي دواړه لاسونه نسته صلیبي سرخ نو ورته معلم راځي ما صلیبي سرخ هغه ورته وایي نو دا شپږو میاشتې د 12 ته پاتې نو 12 نخلاشي او نور واړه شي دي هغه مې په لیسیا بیا کې اچولي اوس کارنټینونه دي اوس باندې هغه چې کارنټینونه خلاص ما 2-3 بچان مې د ما لیسیا بیا ته ورلېږم خو که یوه مکني مې یو کلاس یو کشل یو کاغی خو مسخه دا هلته ورته تاویږم یا په دغه باندې ورته یو شی پوره کومه خو له یوه خوا نه له یوه خوا به خدای ثواب وکړي خدا خو غفور رحیم خب هموطنان عزیز باز هم سپاسگزار هستیم از کد نمبر 1476 که از کانادا برای ما 12570 رو پرایی کرده بود که ما دیگه هموطنان ما رو کمک کردیم. 1000 تو بگی بچیم 1 2 3 این هم از خودت پدر جان. سپاسگزار هستیم از هموطن ما که نخواست نامش گرفته شود گفتن کد نمبر 1476 که آخر شماره تلفنشان است از کانادای پول روان کرده بود 12570 که امروز چندین تن از هموطنان عزیز ما را در حالتهای مختلف که ما رفتیم خیرخانه و میدان هوایی و بالاخره کارت 4 و کارت 3 و رسیدیم به دارلمان که یک تصویر بگی عنوان قصر دارلمان.